سلام به همه کهکشانی‌های عزیز. این نقطه شروع یک سفر پرماجرا به جای کشور عزیزمون ایران. سفری به دیدار ستاره‌ها. سفری که تو اون تصمیم داریم به همه پاتوق‌های بچه‌های نجومی در سراسر ایران سر بزنیم. سفری که تو اون سعی می‌کنیم بریم اون جاهایی که تصویر جذاب‌تر و شفاف‌تر و گیراتری از آسمون میتونیم مشاهده بکنیم. تو این سفر تارا، بزرگترین رصدخانه سیار خاورمیانه، هم با ما همراهه که حالا میریم میبینیمش. رصدخانه بسیار بزرگ و هیجان انگیزی، همه امکانات لازم برای یک سفر رصدی طول و دراز رو هم با خودش داره. دوست عزیزم آقای مهرابی هم تو این سفر ما رو همراهی میکنه که حالا در طول مسیر با ایشون بیشتر صحبت میکنیم. خب ما رسیدیم به رصدخانه دانشگاه کاشان، واقع در شهر نیاسر. با هم میریم تا بیشتر با این رصدخانه آشنا بشیم. همزمان با همایش غیاث‌الدین جمشید کاشانی که در سال 2000 میلادی، یعنی سال جهان ریاضی برگزار شد، تقریبا 19 سال پیش، 1379، 19 سال پیش، بله، قرار شد که یه رصدخونه ساخته بشه. کلنگ احداث این رصدخونه به زمین زده شد و ما در سال 1385 یعنی 13 سال پیش این رصدخونه رو تمومش کردیم. بله، چرا اینجا اون وقت؟ چند تا دلیل داشت. یکی از دلایلش اینه که اینجا آسمونش به نسبت آسمون خوبیه، ولی دانشگاه کاشان اینجا یکی از آزمایشگاه‌های دانشگاه کاشان به حساب میاد، ولی باید جایی می بود که دور از آلودگی نوری باشه، در این حال نزدیک به شهر هم باشه که خیلی از خدمات مثلا آب، برق، گاز، جاده، اینجور چیزا رو بتونه تامین بکنه، در حد بودجه یه دانشگاه باشه. اینجا دقیقاً فعالیتش بجز رصد چیه؟ ما تو 3 تا فاز در واقع فعالیت میکنیم. یکی فعالیت‌های ترویجی گروه‌ها یا افرادی که میخوان علاقه‌مند بشن یا آشنا بشن با رصدخونه، میان بازدید میکنن از رصدخونه. یه سری کارهای ترویجی تو سطح منطقه یا سطح کشور انجام میدیم. اینجا گفتین که یک تلسکوپ، حالا جدا از این فعالیت‌ها، یه تلسکوپ 16 اینچی هم داره. بله. میتونیم ببینیمش؟ بله، تشریف بیارید، در خدمتتون هستیم. بفرمایید. شما از انجمن‌های نجوم این منطقه، شما از کجایی؟ از انجمن نجوم سپهر کاشان. شما چی؟ از انجمن نجوم اختران آرون و بیدگل. ما یه سری فعالیت‌های در سطح شهرستان هم شروع کردیم، مثل اصلاح آلودگی نوری شهرستانمون. بعد تو برنامه‌های آینده‌مون هم اینه که یه رصدگاه در منطقه کویر مرنجاب آرون بیدگل هم احداث کنیم که پذیرای گروه‌های انجمن‌های مناطق دیگه کشورم باشیم. کلاً چی شد که اصلا اومدیم تو حوزه نجوم؟ والا من خودم که کوچیک بودم، یعنی 11 سالم بود، 10 سالم بود، علاقه داشتم و همیشه میگفتم میخوام فضانورد بشم. اونی که همه میخوان. آره. و همین انجمن نجوم سپهر سال 81 بود افتتاح شد، ثبت شد و تشکیل شد. از اون موقع من ثبت نام کردم، عضو شدم. بعدش که سال 85 رصدخونه تأسیس شد، ما مدام با انجمن نجوم سپهر میومدیم رصدخونه و کارهای پژوهشی یا تحقیقاتیمون رو انجام میدادیم. و شما این وسط نقشی بازی نمی‌کردین در تحریک بچه‌ها؟ آقای تورهی پیشکسوت نجوم آماتوری تو منطقه بوده که بسترسازی اولیه رو انجام داد، ولی من موقعی که اومدم خب یه سری امکانات بود، علاقمندی خودم هم بود، یه سری حالا اطلاعات مختصری هم داشتم. شروع کردم یه سری دوره‌های آموزشی رو هم کاشان و هم آرون بیدگل برگزار کردم و الان ما توی منطقه نه فقط شهرستان‌های کاشان، آرون بیدگل، یه سری مربیای نجوم که توی شهرستان‌های مینه، دلیجان، عراک، قم، نطنز هستند، علاوه بر کاشان و آرون بیدگل به نوعی با اینجا ارتباط دارن و یه سری آموزششون رو اینجا دیدن. خب
خب این تاراس بزرگترین رصدخانه سیار خاورمیانه که قراره توی این مسیر در طول این مسیر با ما همراه باشه تو طول سفرهامون و یه تلسکوپ 16 اینچی خیلی باحال هم داره و کلی امکانات که حالا میریم باهاش بیشتر آشنا میشیم. به نظرم میاد که همه امکاناتی رو داره، یعنی اینکه خودش فکر کنم میره پایین این تخت میشه، درسته؟ بله دقیقاً. اینجا یه دونه تخت دیگه است. اونجا مال تخت برای 2 نفره، اینجام که جای خواب 2 نفره. این رو سقفش هم که پنل خورشیدی بود. آره سر تا سر تقریبا تا عقب ماشین حتی اون قسمت دیگه باز میشه. کل برق رو از اونجا تامین می‌کنی؟ بله دقیقاً. 4 تا باتری داره. 4 تا باتری 150 داره که اگه بخوایم شب استفاده بکنیم باتری در حقیقت میدن. تو روز پنل میده. مخزن آب و گاز آره جدا همه اینا رو داره. در حقیقت هم آب داره هم فاضلاب جداگونه داره که به شوخی گفتی یه بار اگر اینجا بمونیم قشنگ میتونیم یه 60 روز با آب و گاز تقریبا اگه تو مصرف وقت صرفه‌جویی کنید چقدر طول کشید ساختنی؟ تقریبا 1.5 سال. 1 سال و نیمه. واقعاً چی شد 1 سال ساختش واقعا؟ خب خیلی یعنی علاقه به نجوم خیلی زیاد داشتم، ابزارش هم داشتم، ولی خب چون حالا زندگی شهری تو تهران واقعا مقدور نیستش که آدم بخواد یه رصدخونه تو خونه خودش تو تهران داشته باشه. حالا تصمیم گرفتی یه سویت سیار بسازی؟ به خودم گفتم اینو بیام رو ماشین پیاده کنم ببینم، دیدم تو دنیا خیلی زیاده ولی خب حالا شاید یه خود شکلش متفاوته، صرفا حالا کاروانی که مجهز به رصدخونه باشه نیستش و خب تصمیم گرفتم این کارو بکنم و شروع کردم. خب اینم که تلسکوپ 16 اینچی تاراس که حالا قراره خیلی چیزا رو باش رصد کنیم. 100%. ببینیم اتوماتیک بود دیگه، با جک میرفت بالا. تماما اتوماتیکه با جک که داره به صورت آنتنی. این تلسکوپ بعد اینکه سقف شد میره بیرون راحت میتونی همه جا رو باش نگاه کنی. بعد پنلای کنترلش هم بود. آره تمام کلا تابلو فرمان و پنل و همه لوازم و به صورتی که کنترل بکنی تمام دراینا همه از اینجا کنترل میشه به صورت لمسی. برق همشون هم گفتی از همون آره که برقش کلا سر تا سر از این عقب تا جلوی ماشین. چقدر طول میکشه اینا شارژ کنن؟ اگه باتری کاملا خالی باشه تقریبا 2 روز. ولی اگه مصرف مثلا اینجوری باشه در حال رصد و مسافرت باشه تقریبا هیچ وقت خالی نمیشه. واقعا یه مطمئن مستمر شارژ میشه. در لحظه در همین الان داره شارژ میشه. بعد این تصویرشو چون یه مانیتور بزرگم حالا پشت سرت داری که تو تصویر ما. آره سی سی دی که در حقیقت من میبندم پشت اینجا تصویر رو میتونم اینجا بگیرم چون پی سی خود در حقیقت تلسکوپ کامل زیرشه. اون خودش تلویزیون هم هست نه؟ این هم تلویزیون هم بیشتر کار نمایشگر انجام میده که من بتونم حالا تصویری که تلسکوپ میگیرم یا هدایتش رو بتونم از اونجا انجام بدم.